یه دختر دبیرستانی توی میشیگن بیشتر از 1 سال بود که درگیر یک ماجرای خیلی تلخی شده بود. هر روز کلی مسیج تهدیدآمیز براش میومد. بعضی وقتا حتی تا 12 تا مسیج در روز رو دریافت میکرد و این تکست ها واقعا بیرحمانه بودن. اوضاع براش انقدر سنگین شد که دیگه دلش نمیخواست حتی بره های اسکول و همه میخواستن بدونن که انگیزه شخص مزاحم چیه. وضعیت انقدر بد میشه که پای FBI به این پرونده باز میشه و وقتی حقیقت رو میشه هیچ کس نمیخواست باور کنه که کی و چرا داشت این تکست ها رو میفرستاد. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر به پرونده های جنایی علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو از زیر همین ویدیو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. ما همیشه داستانهای کت فیشینگ رو شنیدیم، درسته؟ فیک پروفایلز، استولن پیکچرز و حتی انانیمس ترولز، چیزهایی که آروم آروم وارد دی ام ها میشن. خیلی وقتا این مزاحما دنبال شر به پا کردنن. خیلی وقتا میخوان وارد رابطه بشن و خیلی وقتا هم به دروغ ادعا میکنن که ما شاهزاده های میلیونری هستیم که میخوایم هزار دلار پول خرج تو کنیم، فقط با ما بیا سفر. ما میخوایم به عنوان خوشگذرونی بهت این همه پول هدیه بدیم. اما خب همه اینا دروغه، همه اینا مزاحمته و ما این چیزها رو مخصوصا به عنوان یک خانم توی زندگیمون خیلی زیاد دیدیم و تجربه کردیم. ولی چیزی که تو این کیس دقیقاً برای 2 تا تینیجر به اسم لورن و اوون اتفاق افتاد یه شوخی اینترنتی ساده نبود، بسیار حساب شده تر، خیلی دارکتر و واقعاً ظالمانه بود. چون ببینید بچه‌ها، یه نفر 2 سال تمام وقتش رو گذاشته بود تا این دختر تینیجر و دوست پسرش رو به معنای واقعی عذاب بده و بیش از 350,000 تکست براشون فرستاده بود. و وقتی که من تحقیقاتم رو روی این کیس شروع کردم حتی نمیدونستم همچین چیزی ممکنه. یعنی اصلا ممکنه یک نفر نزدیک 500,000 پیام برای 2 نفر دیگه بفرسته فقط واسه اینکه مزاحمشون شه. 2 سال پر از جنگ روانی. من تقریبا 1 سال پیش این کیس رو شنیده بودم اما هولد بود، به خاطر اینکه دلم میخواست دیتیلز بیشتری ازش به دست بیارم و احساس میکردم هنوز خیلی از چیزها رو نمیدونیم و اگر بخوام بیام براتون تعریف کنم یه عالمه سوال هست که متاسفانه من نمیتونم بهش پاسخ بدم براتون. چرا؟ چون اطلاعاتی ازش درس پیدا نکرده بیرون. تا اینکه چند هفته پیش فهمیدم نتفلیکس یک مستندی ساخته از این ماجرا و خیلی برام جالب شد که حتما بشینم و تماشاش کنم. این رو هم در نظر بگیرید، به خاطر اینکه نتفلیکس این مستند رو ساخت این کیس دوباره بولد شد، دوباره اخبارش ترند شد. خیلی از چنل های ترو کرایم، خیلی از وبسایت ها شروع کردن راجبش صحبت کردن و من همینجوری بودم که اوکی بذار من دیگه هولد نگه ندارم این کیس رو و وقتشه که ما هم بریم سراغش. مستند خیلی قشنگه، حالا حتما آخر ویدیو بهتون معرفیش میکنم که اگر دوست داشتید و به نتفلیکس دسترسی دارید ببینید، تماشاش کنید. اما چیزی که یک مقدار منو متاسف کرد وقتی که این مستند رو تماشا کردم این بودش که خیلی چیزها رو انگار توی این مستند نشون ندادن، نگفتن. انگار خیلی چیزا جا افتاده بود یا جور دیگه‌ای تعریف شده بود. خیلی از دیتیلز نبود، نصف داستان گفته نشده بود و تو بیانس انگار یه سری چیزا رو سانسور کرده بودن و من اینجوری بودم که اوکی من از سانسور متنفرم و دیگه وقتشه که ورژن اصلی خودم رو از این کیس ارائه بدم. وقتشه که تحقیقات شخصی خودم رو شروع کنم و بیام همه چیزو براتون تعریف کنم. یه مقدار بریم عقب اما نه اونقدر قدیم. میخوایم بریم سال 2021. لورن یه دختر دبیرستانی توی شهر کوچیک توی میشیگن بود. لورن پاپولر بود، ورزشکار بود، خیلی به خانواده‌اش نزدیک بود. کلی فعالیت فوق برنامه و ورزشی داشت، بسکتبال بازی میکرد، آخر هفته‌هاش همیشه پر بود، حالا یا با دور همی‌های تیمی یا پارتی‌های مختلف یا حتی مهمونی‌های خانوادگی و خلاصه همیشه یه کاری برای انجام دادن داشت تو زندگیش. از این شخصیت‌هایی که هیچ وقت تو خونه نمیشست و بگه حوصله‌ام سر رفته، بیکارم، کاری ندارم انجام بدم. میشه گفت یه زندگی واقعا بی‌نقص و پر از انرژی. اسم مادرش کندرا بود، اسم پدرش شان و خب توی خونه ارتباط بسیار صمیمی با مادر و پدرش هم داشت. ما تعداد خواهر و برادرهای لورن رو نمیدونیم چون زیر سن قانونی بودن و خب توی خیلی از کیس ها به خاطر اینکه افراد زیر سن قانونیان گاهی اوقات اسمها درس پیدا نمیکنه. پس ما نمیدونیم که لورن چند تا خواهر و برادر داشت یا اسمشون چی بود، اما میدونیم که فقط خودش نبود، یعنی تک بچه نبود توی اون خونه. هر
کسی که زندگی لورن رو از بیرون میدید میگفت واقعا زندگی خوبی داره، یک هپی لایف به معنای واقعی، خانواده‌اش عاشقشن، دوستش دارن، ساپورتیون. و یه چیز خیلی مهم دیگه تو زندگی لورن، اونم این که تو اون سن تو یک رابطه‌ای بود. لورن شروع کرده بود به دیت رفتن با یکی از دوستای قدیمیش که اتفاقا هم مدرسه‌ایش هم بود به اسم اوون که عقب‌تر اشاره کردیم، ولی بیشتر میخوام بهتون از رابطه‌شون بگم. لورن اوون رو از بچگی میشناخت. بینشون یک رابطه ساده و تینیجری بود، پر از قرارهایی برای اینکه بشینن با هم درس بخونن، بازی‌های بسکتبال انجام بدن، پیام‌های آخر شب، گاسیپ‌های 2 نفره و کلاً لحظه‌های روتینی که توی تمام روابط هست. انقدر این زوج با هم خوشحال بودن، انقدر حال دلشون با هم خوب بود که همه بهشون میگفتن گلدن کاپل. میگفتن انقدر رابطه لورن و اوون عالیه که افرادی که سنشون کمتره، مثلا چند سال از این 2 نفر سنشون پایین تر بود، حسرت میخوردن به رابطه این زوج و میگفتن که این گلز ماست، ما هم میخوایم در آینده وقتی که رفتیم های اسکول یک رابطه‌ای پیدا کنیم مثل این 2 نفر. یعنی واقعا نمونه یک رابطه ایدئال. حتی خیلی‌ها میگفتن ما مطمئنیم این زوج بعد از اینکه های اسکول رو تموم کردن باز هم رابطه‌شون رو با هم ادامه میدن و توی این رابطه عالی باقی میمونن. چون خب این خیلی چیز عادیه که آدم‌ها توی سن نوجوانی وارد یه سری روابط شن و بعد وقتی سنشون بیشتر میشه دیگه بیخیال اون رابطه شن، احساس کنن که شخصیت ما تغییر کرده، علایقمون عوض شده، اولویت هامون تغییر کرده. اما این 2 نفر انقدر با هم مچی بودن که همه میگفتن نه این دوتا بعد از های اسکول هم باز با هم میمونن. همه میگفتن این زوج ته باحالن، همون کاپلی که همه دوست داشتن چنین رابطه‌ای رو حداقل یک بار تو زندگیشون تجربه کنن. سوای اینکه لورن و اوون از بچگی همسایه بودن و هم رو از کودکی میشناختن، لورن دختر پر انرژی، محبوب و ورزشکاری بود و اوون هم همینطوری بود. یعنی اون هم یک پسر مهربون و دوست داشتنی بود و اون هم ورزشکار بود. خب علایق مشترک با هم زیاد داشتن و خیلی طبیعیه که به هم سریع وصل شن. تقریبا کلاس 8 بودن که اولین بار اوون از لورن درخواست کرد که بیا با هم بریم سر اولین دیتمون و خب به مرور وقتی رسیدن به های اسکول دیگه جدا نشدنی بودن. و این واقعا جالبه چون خیلی کم پیش میاد رابطه های نوجوانی پایدار باشه و ادامه پیدا کنه. معمولا نهایتش چند هفته یا چند ماه بعد از هم جدا میشن. خب به خاطر اینکه تو سنی هستن آدم‌ها در تینیجری که دارن تجربه میکنن، دارن خودشون رو بیشتر میشناسن. معمولا بعد از اولین جشن مدرسه یا هوم کامینگ اون رابطه رو فراموش میکنن. اما این 2 نفر اینطوری نبودن. از اون طرف چون رابطه‌شون یک رابطه واقعا جدی بود، خانواده‌هاشون هم با هم رفت و آمد زیادی داشتن و با هم صمیمی بودن. پس ما فقط یک رابطه گرمی رو بین یک زوج نمیبینیم، بلکه خانواده‌هاشون هم با هم کانکت بودن. باربیکیو میگرفتن، آخر هفته ها رو با هم وقت میگذروندن و زندگیشون جوری بود که لورن و اوون کاملا به هم عادت کرده بودن و نمیتونستن جدا از هم روزاشون رو بگذرونن. چرا دارم بهتون این همه جزئیات میدم؟ چون مهمه. چون میزان عمیق بودن و صمیمی بودن رابطه این زوج خیلی مهمه. میخوام این تو ذهنتون باشه که این زوج چی بودن و جلوتر چه اتفاقهایی میافته. این زوج فقط اسم دوست دختر دوست پسر رو هم نذاشته بودن، بلکه رسما مثل فامیلی هم شده بودن. همه چی عالی به نظر میرسید تا اینکه یک روز همه چیز عوض میشه. یک روز لورن گوشیشو برمیداره که مثل همیشه معمولی چکش کنه و چشمش میخوره به یک سری مسیج های عجیب و ترسناک. اوایل فقط پیام بودن از یه سری شماره ناشناس، پیام های ساده اما کوبنده. مثلا طرف نوشته بود که تو زشتی، بیش از حد زشتی که یه نفر بتونه دوستت داشته باشه. لورن نادیده گرفت، فکر کرد که شاید یه نفر یک تکستی رو اشتباه فرستاده و یا حالا می‌خواسته یه شوخی چرکی بکنه. ولی بعد تکست بعدی اومد. همه میدونن که اوون داره بهت خیانت میکنه. بعد تکست بعدی، باید خودتو بکشی چون دنیا بدون تو بهتره. و این پیاما نه تنها تمام نمی شدن بلکه دونه دونه بیشتر و بیرحمانه تر هم می شدن. بعد از 10 ماه نه تنها 10 ها پیام، نه تنها 100 ها پیام، بلکه هزاران پیام برای لورن و اوون می اومد. فرستنده ناشناس بود ولی خیلی بیرحمانه تکست ها رو می نوشت و نان استاپ تکست میداد، انگار هیچ کاری تو زندگیش نداره، فقط باید بشینه تکست بنویسه. این تکست بعد از تکست بعدی مثل مسلسل شروع کرد توی این پیاما اوون رو متهم کردن که تو پشت سر لورن داری یه سری کارهایی انجام میدی، مثلا داری بهش دروغ میگی، داری بهش خیانت میکنی که هیچ کدوم از اینا درست نبود. از اون طرف به لورن میگفت تو با یک خائن توی رابطه‌ای
اوون نمیخواد با تو باشه، چرا اینو نمیخوای بفهمی؟ تو هیچی نیستی، بهتره که این رابطه رو ول کنی و بری. بعد دوباره به اوون تکست میزد، میگفت ببین لورن خیلی انتخاب بدیه، خیلی دختر بدیه برای تو رابطه بودن، اون ورزشکار بدیه، شخصیت بدی داره، در حالی که تمام این حرفا دقیقاً برعکسه. یعنی لورن یکی از این شخصیت‌های بسیار بسیار محبوب و دوست داشتنی و خوش اخلاق بود. اوون هم همینطور. اوون هم هرگز مثلا دروغ یا خیانتی توی رابطه نیاورده بود وسط. و فراموش نکنید ما داریم راجع به 2 بچه های اسکولی و دبیرستانی صحبت می‌کنیم. این خیلی مهمه. لورن هیچ ایده‌ای نداشت کی پشت این ماجراست. این پیام‌ها خیلی یهویی شروع شدن. خیلی یهویی، بی هیچ دلیلی. همونطوری که گفتم یه روز لورن گوشیشو برداشت که چک کنه، دید یه تکست برام اومده. این کیه؟ یه شماره ناشناسه. unknown number. چرت و پرت نوشته. کیه؟ نمیدونم، نمیشناسم. اما خب این پیام‌ها واقعا داشتن به این زوج و رابطه‌شون لطمه می‌زدن. به همون رابطه نوجوانی و پرفکت و عالی که همه بهش قبطه می‌خوردن. حالا این رابطه تحت حمله بود. فوش‌های مختلف، تهمت‌های مختلف همین جوری میومد رو گوشی این زوج. تمام این پیام‌ها پر بود از این که این داره به تو خیانت میکنه، اونم داره به تو خیانت میکنه، در صورتی که این حرف‌ها درست نبود. و یا تهدید به این که لورن باید جون خودش رو بگیره، تو بی ارزشی، پوچی، خودتو بکش. و این خیلی دارکه که شما یک نفر دیگر رو به خودکشی تشویق کنید. اوضاع واقعا وحشتناک شده بود. اما یهو این تکست ها محو شدن، قطع شدن، دیگه نیومدن و ماها سکوت بود تا سال بعد که دوباره این تکست ها شروع شدن و این بار دیگه قطع نشدن. تا 2021 لورن و اوون مدام پیام می گرفتن تمام روز. ببینید حتی شبها هم این پیام ها ظالمانه بودن، منیپولیتیو بودن، پر از ابسشن بودن و مرتب اوون رو به خیانت متهم می کردن. از اون طرف می گفتن لورن به اندازه کافی زیبا نیست، بد هیکل، لاغر نیست، بد، سمارت نیست. و این تکست ها برای خود لورن هم می رفت. یعنی به لورن هم اون شخص اینا رو می گفت تو زشتی، آگلی. اوون اصلا تو رو دوست نداره. اوون داره تظاهر میکنه که به تو علاقه داره ولی پشت سرت داره خیانت میکنه. یکی توی این تکستا به لورن میگفت ببین اوون فقط با توه چون حس ترحم بهت داره، تو هیچی نیستی، بی ارزشی. و این آدم، این فرستنده پیام، هر کی که بود خیلی چیزها رو میدونست. یعنی اونجوری نبود که فقط پیام‌های ناراحت کننده بزنه، بلکه خیلی چیزها رو میدونست. مثلا لورن رو با نیکنیمش صدا میکرد، نیکنیمی که فقط آدم‌های خیلی نزدیکش میدونستن. و یا لورن رو با اون اسم صدا می‌کردن. راجع به ظاهر و لباسی که اون روز لورن توی مدرسه پوشیده بود و تیپی که زده بود حرف می‌زد این تکست ها. مثلا میگفت امروز موهاتو فلان جور درست کردی و چقدر زشت شدی، چقدر که اصلا بهت نمیاد. دیتیلز کوچیکی که فقط و فقط افرادی که نزدیک و دور و بر لورن بودن میتونستن بدونن. یعنی یه کسی که داره میبینتش، یه کسی که زیر نظر دارتش. پس از یه جایی به بعد لورن و اوون به این نتیجه رسیدن که این شخص مزاحم، هر کسی که هست، قطعاً یکی از بچه‌های مدرسه است، یکی از همسن و سالهای خودمون. حالا یه دوست، یک اکس، یک دشمن، به هر حال کسی که هر روز داره ما رو تو های اسکول میبینه. بعد این پیام‌ها فقط شامل بی‌ادبی و تهدید و پر از بدجنسی نبودن، بلکه خیلی حساب شده فرستاده می‌شدن. یعنی چی؟ مثلا فرستنده به لورن گفته بودش که اوون برنامه داره توی یک مهمونی هالووین شرکت کنه و لورن توی این مهمونی دعوت نبود. حالا مشخص نیست دقیقاً داستان این مهمونی چی بوده. آیا اوون رو دعوت کرده بودن و اوون نمیخواست بره چون خب یه آدم میتونه به جای دعوت شه ولی میتونه که انتخاب کنه و نره. اما هرچی که بود توی این تکست ها به لورن یکی داشت میگفت ببین اوون میخواد این مهمونی رو بره، حتی داره پشت سر دسری نقشه میکشه، دیگه وقتش خودتو بکشی، ببین دنیا بدون تو خیلی بهتره. و خب همونطوری که گفتم این پیام ها فقط برای لورن فرستاده نمیشد و به اوون هم این تکست ها داده میشد. تکست هایی مثل این که دوست دخترت لورن خیلی زشته، دوست دختر بدیه، باید ولش کنی، باید بری سراغ یکی دیگه، دوست دختر تو هیچی نیست، تو رفتی سراغ یک آدم مزخرف. اوایل اوون خیلی از لورن دفاع میکرد، اما هر جا که از دوست دخترش دفاع میکرد و میگفت که نه اشتباه میکنی، دوست دختر من عالیه، با استعداد، باهوشه، من عاشقشم، طرف مقابل قبول نمیکرد و سعی میکرد بیشتر و بیشتر ذهنش رو دستکاری کنه. مثلا یه جا به اوون میگه ببین من تنها وقتی هویتمو فاش میکنم که تو اعتراف کنی از لورن متنفری.
ترفندو دارید دیگه. چجوریه؟ خیلی مهمه، میخوام بهش توجه کنید. ببینید ما آدم‌ها هممون حس کنجکاوی تو وجودمون داریم و این طبیعت آدمیزاده، اصلا چیز بدی نیست. حالا هر چقدر سنمون کمتر باشه صبرمون کمتره و هیجانمون بیشتره. حالا الان شما اوون رو تصور کنید که توی همچین سیچویشنیه، داره همچین پیام‌هایی میگیره، نمیدونه اون شخص کیه و اون آدم داره بهش میگه ببین میخوای بدونی من کیم؟ دوست داری بدونی من اسمم چیه، کیم که دارم به تو این تکست ها رو میدم؟ اوکی، اگه میخوای بهت بگم باید اعتراف کنی که از لورن دوست دخترت متنفری. پس اوون با خودش میگه که اوکی بذار من اینجوری بازی بدم اینو، فقط برای اینکه بفهمم کی پشت این قضیه است منم الکی میگم که آره من از لورن متنفرم. خب حالا تو کی؟ خودش رو وارد بازی این شخص کرد و بازی خورد. این بده. دقیقاً همون جمله‌ای که اون شخص مزاحم می‌خواست بشنوه رو نوشت I hate her. خب میتونید حدس بزنید دیگه اون شخص مزاحم نیومد و هویتش رو فاش کنه. در عوض از این پیام اسکرین شات گرفت و فرستاد برای لورن. و این دقیقاً همون چیزی بود که دنبالش بود. اسکرین شات رو فرستاد برای لورن و بهش گفت ببین دیدی من بهت گفتم اوون از تو متنفره. بیا خودش داره اعتراف میکنه، خودش نوشته دیگه، این که حرف من نیست، خودش داره میگه من از لورن متنفرم. من بهت گفتم تو هیچی نیستی، تو انقدر بی ارزشی که حتی دوست پسرت هم دوستت نداره، انقدر بی ارزشی که حتی دوست پسرت هم داره این موضوع رو تایید میکنه. انگار که دقیقاً هدف این آدم این بود که رابطه این دو نفر رو به گند بکشه و هر چیزی که این زوج ساخته بودن رو از بین ببره. اما لورن واقعا باهوشتر از این حرفا بود و گول این تکست رو نخورد. یه روز با اوون قرار میذاره، میگه ببین بیا گوشیامونو بذاریم کنار هم و تمام تکست هایی که این شخص مزاحم فرستاده رو بررسی کنیم، چون من باور دارم که تو واقعا منو دوست داری، چون من هم تو رو دوست دارم و این آدم داره دروغ میگه، فقط میخواد بین ما رو به هم بزنه. این کارو هم میکنن، میشینن پیام هایی که برای هر دوشون اومده بود رو بررسی میکنن و متوجه میشن که این شخص دقیقاً داره همون حرفا رو هم به این میزنه هم به اون میزنه، پس داره دروغ میگه، فقط میخواد بینشون رو خراب کنه. از اونجا به بعد شروع کردن شماره ها رو بلاک کردن، اما خب فایده نداشت، چون ببینید واقعیت پیدا کردن یه سری شماره های ناشناس و تکست فرستادن خیلی کار سختی نیست، مخصوصا اگر شما یک مقدار کمی مهارت کامپیوتر و آیتی و اینا داشته باشید میتونید به راحتی این کار رو انجام بدید. اونم تو دنیای الان، همین الان اپ استور پر از اپلیکیشن هایی که شماره فیک مثلا آدم میتونه بخره. پس با بلاک کردن نتیجه‌ای نمیگرفتن، چون اون شماره بلاک میشد، یه شماره جدید دوباره شروع میکرد بهشون تکست دادن. گفتن که خب بیا اصلا پیام ها رو باز نکنیم، ولی نمیتونستن، چون ببینید ما آدم ها کنجکاویم. میگن که خب بیا اگر یه سری پیام ها رو هم باز میکنیم و سین میخوره اصلا جواب ندیم. اما مهم نبود، هر چقدر این شماره ها رو بلاک میکردن، هر چقدر خطشون رو برای چند ساعت خاموش میکردن، هیچ فایده ای نداشت. و محض اینکه گوشیشون رو روشن میکردن، تکست های این مزاحم پشت سر هم میومد رو گوشیشون و فشار روانی به این زوج دوباره شروع میشد. تعداد بارهایی هم که شماره ها رو بلاک کردن خیلی زیاد بود. بارها و بارها بلاک کرده بودن، اما فرقی نداشت، شخص مزاحم دوباره شماره جدید پیدا میکرد و بهشون تکست میداد. این شخص مزاحم شبیه آدمی بود که انگار هیچ کار و زندگی نداره، نه شغل داره، نه دوستی داره دور و برش، نه ریسپانسیبیلیتی داره، نه هیچ هدف دیگه ای، فقط یک هدف داره، اونم این که اوکی من میخوام برینم تو رابطه این زوج. بعد همه چیز در همین حد نموند که حالا هی هر روز براشون تکست های ناراحت کننده بفرستن، نه، خلاق هم بود. کار به جایی کشید که یه سری اکانت فیک توی سوشال میدیا درست کرد با عکس های واقعی اوون و لورن. بعد با پررویی تمام با این پروفایل های فیک برای هر دوشون ریکوست فرند هم میفرستاد. حتی سعی میکرد اونجاها بهشون دایرکت بده، تکست بده. هدفش چی بود؟ فقط آزار بیشتر این زوج، حتی توی سوشال میدیا. ولی خب باز هم این آدم نخواست همینجا استاپ کنه و لول دارک بودنش رو تو همین حد نگه داره. با گذشت زمان تکست ها دارک و دارک تر شدن. بعد مشخص بود که تمام اون تکست هایی که داره به عنوان مثلا مسیج فرستاده میشه به این زوج و اون دایرکت هایی که توی اینستاگرام یا حالا تیک تاک یا هر جای دیگه براشون فرستاده میشه، اینا همه کار یک نفره. چرا؟ چون این آدم یه سری غلط املایی های خاص داشت
غلط املایی نه، غلط نگارشی بگم درست تره، که توی تمام تکست هاش بارها این رو ریپیت میکرد. پس معلوم بود که این آدم همونه، یه حالت دستخطش شده بود. اوضاع بدتر و بدتر هم شد. این استاکر شروع کرده بود بیشتر لورن رو در نظر گرفتن و مدام راجع به ظاهرش، راجع به موهاش، قیافش، لباسش نظرهای منفی میداد و یه حالتی بود که لورن احساس میکرد این آدم همش منو زیر نظر داره. و این خیلی حس بدیه که شما احساس کنی یه نفر همش حواسش بهت هست، اونم نه از نوع خوب، نه اینکه مثلا دوستت داشته باشه، مراقبت باشه، نه یک استاکر همش استاکت کنه. این خیلی واقعا وایب فریکیه. این شخص مزاحم حتی تایمینگ بازی بسکتبال لورن رو هم پیگیری میکرد، بازیاشو تماشا میکرد، بعد بهشون اشاره میکرد و بلا استثنا همه رو مسخره میکرد. دقیقاً میدونست که لورن چند تا اسکور گرفته. بعد پیام میفرستاد براش که خجالت بکش، تو واقعا بازیکن افتضاحی هستی. این آدم هر کی بود خیلی نزدیک بود به لورن، زیادی نزدیک بود. لورن هیچ ایده‌ای نداشت این آدم کیه، اما شک نداشت که این شخص یه کسیه که نزدیک به منه، یه کسیه که قطعاً من هم میشناسمش. شکش خیلی رفته بود به سمت همکلاسیاش، چون خب ببینید خیلی از جزئیاتی که این شخص داشت با لورن به روش بدی شیر میکرد چیزها و لحظه هایی بودن که لورن توی های اسکول گذرونده بود. پس لورن این مدلی بود که من 90% مطمئنم هر کی هست یکی از بچهای های اسکوله که داره این کارو با من میکنه. اما خب کدوم یکی از بچه‌ها؟ چون ما داریم راجع به یک مدرسه خیلی بزرگی صحبت میکنیم که هزار دانش آموز داخلش هستن. چطور لورن میتونست از بین هزاران دانش آموز بره و استاکر رو پیدا کنه؟ چیزی که خیلی اعصاب خورد کن بود این بود که این شخص استاکر دنبال زورگیری نبود. مثلا بعد از همه این پیام ها و مزاحمت هایی که ایجاد کرده نمیگفت اگر فلان چیز رو به من بدید من میذارم میرم. چه میدونم پول میخوام، موقعیت میخوام، یه شیئی میخوام. نه تا حالا درخواست مالی کرده بود، نه درخواست رابطه‌ای، نه هیچی. خب این موضوع رو خیلی ترسناک‌تر میکنه. یه آدم پوینتلس که فقط داره برای تفریح مزاحمت واسه آدم‌ها ایجاد میکنه. یه آدمی که انگار نه چیزی میخواد و نه چیزی برای از دست دادن داره. و یه چیز دیگه رو هم ما نباید فراموش کنیم. سن اوون و لورن خیلی سن حساسیه. شاید اگر این پیام‌ها برای یک شخص بزرگسال میومد اون آدم انقدر حساسیت نشون نمیداد یا اون شخص آسیب روحی روانی خیلی کمتری میدید. اما این دو نفر الان توی سن و سال کمی بودن، تینیجرن، توی سن حساسیان، تأثیرپذیرترن روی چنین اتفاقهایی و این پیام‌ها میتونه آسیب بیشتری بهشون وارد کنه. این دو نفر توی سنی بودن که دنبال توجه بودن، دنبال جلب توجه از سمت دیگران، دنبال تایید گرفتن، دنبال ساختن هویت و شخصیتشون. دلشون میخواد تألیف و تمجید ببینن و بشنون، نه اینکه یه نفر بیاد و تو پیام‌ها یک سره خرابشون کنه، یک سره حرف‌های بد بزنه، یک سره شخصیتشون رو خورد کنه. اونم یه سری پیام‌هایی که دائم داشت پشت سر هم تکرار میشد. یک بازی روانی به تمام معنا که تا آدم درگیرش نشه نمیتونه شدت سنگینیش رو حس کنه. پیام‌هایی که داره تشویقشون میکنه به اینکه جون خودتون رو بگیرید چون شماها بی‌ارزشید. و ببینید از یه جایی به بعد لورن واقعا کم کم یک شکی اومد توی دلش، باورش رو به خودش از دست داد و شروع کرد فکر کردن به اینکه شاید من واقعا دختر بی‌ارزشیم. شاید واقعا این حرفایی که این شخص مزاحم داره بهم میزنه درسته. شاید داره حقیقت رو میگه. شاید بهتره که من خودم رو بکشم. ما گفتیم از اون طرف این پیام‌های سمی به اوون هم همچنان ادامه داشت. مثلا یه بار بهش تکست زده بود که ببین واضحه که دوست دخترت اصلاً بهت اهمیت نمیده. مثلا اگر لورن وقت نمی‌کرد که یک تایم خاصی به اوون زنگ بزنه یا بره بازی فوتبالش رو تماشا کنه، چون بالاخره لورن هم نمیتونه 24 ساعت حواسش به اوون باشه و زندگی شخصی خودشو داره. اوون بلافاصله پیام‌هایی از این شخص ناشناس دریافت می‌کرد که میگفت ببین دوست دخترت اگه به تو علاقه داشت میومد بازی فوتبالتو ببینه. ببین اگه تو رو دوست داشت بهت زنگ میزد یه ساعت پیش. اوون هم تا یه جایی میتونست اینجوری فکر کنه که خب آره این آدم داره چرت میگه، حتما سر دوست دخترم شلوغ بوده. لورن قطعا نتونسته بیاد، اگه میتونست میومد و بازی منو میدید. تمرین داشته، خودش مشغول کارهای دیگه‌ای بوده. ولی وقتی چنین حرفایی تکرار شه، شستشوی مغزی دیگه کم کم شک توی دلش اومد. شروع کرد عمیق‌تر به این پیام‌ها فکر کردن.
شروع کرد باور به این که نکنه واقعا لورن اونجوری که من دوستش دارم دوستم نداره. و باز هم ما نباید فراموش کنیم که داریم راجع به دو تا شخص تینیجر صحبت میکنیم. هم سنشون کمه، هم تجربهشون کمه، همین که خیلی وقتا نمیتونن تو چنین شرایط بحرانی مثل یک آدم بالغ منطقی فکر کنن. خیلی وقتا ممکنه هیجاناتشون بیاد وسط و بر اساس هیجانی که دارن تصمیم بگیرن. و اوون متاسفانه از یه جایی به بعد شروع کرد فکر کردن به این که آره راست میگه این آدم. واقعا اگر لورن منو دوست داشت مثلا بازی فوتبالمو میومد نگاه کنه. شاید واقعا این پیام ها راسته. و خب وقتی یک رابطه ای تو شک به وجود بیاد همه چیز به هم میریزه. البته بازم میگم اوون خیلی تلاش کرد که از لورن دفاع کنه و خیلی این کار رو هم میکرد. اما خب اون شخص زرنگ‌تر از این حرفا بود و در جواب این دفاعهای اوون از لورن باز یه چیز دیگه ای میگفت که اوون بیشتر به شک میافتاد. یه جوری شده بود که صدای این آدم مزاحم رو توی زندگیشون نمیتونستن قطع کنن و این خیلی اذیت کننده است بچه‌ها. مگر اینکه گوشیشون رو برای همیشه خاموش میکردن. کلا از سوشال میدیا میومدن بیرون و خب چنین لایف استایلی برای اشخاص نوجوان توی این دوره زمانه واقعا غیر ممکنه. حتی برای خود ما هم غیر ممکنه. ما هممون وابسته به تلفن‌های همراهمونیم، وابسته به سوشال میدیا، وابسته به اینترنتیم. خیلی‌ها اصلا درآمدمون از این طریقه. این دو نفر نمیتونستن این بخش از زندگی رو که بخش خیلی مهم و پررنگیه کلاً بذارن کنار، چون یک آدم دیوونه داره اینجوری براشون مزاحمت ایجاد میکنه. حتی لورن و اوون به این فکر هم افتادن و این صحبت رو بین خودشون کردن که بیا اصلا کلاً گوشیامون رو خاموش کنیم. ولی خب واقعاً پاسیبل نیست. نمیشه دیگه، نمیشه. ما یک روز هم نمیتونیم بدون تلفن همراهمون زندگی کنیم. یعنی ما خیلی از نیازهامون الان خلاصه شده توی موبایلمون. خیلی از ماها دیگه تقویم به در و دیوار نداریم. تقویممون شده گوشیمون. تلفن تو خونمون نداریم. تلفنی که سیم کشی داشته باشه. هممون با گوشی صحبت میکنیم. خیلیامون شاید کنسول بازی نداشته باشیم، با گوشی بازی کنیم. خیلی وقتا شاید تو تلویزیون یه چیزی رو نبینیم، بخوایم با گوشیمون تماشا کنیم. خیلی‌ها شاید دوربین عکاسی حرفه‌ای نداشته باشیم و با گوشیمون عکس بگیریم. خیلی‌ها شاید نوتبوک نداشته باشیم و بخوایم توی گوشیمون نوت برداری کنیم و خیلی چیزها رو بنویسیم. پس نمیشه تلفن همراه رو گذاشت کنار، چون مثل این میمونه که شما 10 نیازت رو بذاری کنار. اما بیاید یه چیزی رو تصور کنیم. فرض کنیم که اصلا این دو نفر کلا تلفن همراهشون هم میذاشتن برای همیشه کنار. که بازم میگم that's not possible. But anyway, این آدم انقدر پیگیر بود، انقدر اطلاعات شخصی از این دو نفر داشت که خب خیلی راحت حتی میتونست نامه بفرسته دم خونشون. یعنی باز همین آدم یک راهی برای مزاحم شدن پیدا میکرد. بعضیا میگن بهترین راه مقابله با بولی شدن اینه که ایگنورش کنی. ولی خب نمیشه و این موضوع همیشه برای همه توی همه موقعیت‌ها جواب نمیده. تا حدی برای بزرگترها جواب میده اما برای افراد تینیجر سخت‌تره. به خاطر اینکه بزرگترها آگاه‌ترن، تجربه بیشتری دارن، میتونن خیلی راحت بعضی از اتفاقها یا افراد رو نادیده بگیرن. اما تینیجرها واقعا داستانشون فرق میکنه و هممون اون سن رو گذروندیم. میدونید چی میگم؟ به هر حال لورن حتی این راه رو هم امتحان میکنه. تصمیم میگیره برای مدتی اصلا توجه نکنه به این تکست ها، حالا حتی اگر بدترین حرف های ممکن رو بزنه. وانمود کنه که این پیام ها اصلا روی من تأثیری نذاشته. خیلی وقتا نخونده اینا رو دیلیت میکرد. اما این تکست ها بیشتر و بیشتر و بیشتر میشد. انگار هر چقدر که بیشتر کم محلی میکرد طرف وحشی‌تر میشد و بیشتر تکست میداد. بعد فقط تعداد تکست ها نبود، بلکه محتوای داخلش زننده‌تر، خشن‌تر و بیرحمانه‌تر میشد. برای همین لورن تصمیم گرفت تاکتیکش رو عوض کنه. شروع میکنه التماس کردن به این شماره ناشناس. بارها و بارها التماس میکنه که ولم کن، دست از سرم بردار، بذار نفس بکشم. یه حالتی که یه ذره امید تو دلش داشت که من دارم با یه کسی که انسانیت حالیش میشه حرف میزنم، در حالی که این شخص متاسفانه هیچ انسانیتی حالیش نمیشد. تا برسیم به دیسمبر سال 2021. الان تقریبا 1 سال شده که این تکست ها داره برای لورن میاد و از یه جایی به بعد لورن احساس میکنه من دیگه تنهایی نمیتونم با این موضوع مقابله کنم. واقعا دارم از روزهای قبل خسته تر میشم، انرژیم بیشتر گرفته میشه. انرژی که میتونست روی ورزشش، روی درسش، روی تالنتی که داره، رو خیلی چیزهای دیگه بذاره. احساس میکنه که داره منتال هلتش رو از دست میده. پس میره سراغ کسی که بیشتر از همه بهش اعتماد داشت، یعنی مادرش. و همونطوری که عقب‌تر اشاره کردم، مادر و پدر لورن فقط یک مادر و پدر معمولی نبودن. کندرا از این ارتباطهایی با دخترش داشت که خیلی با هم صمیمی بودن. حالا باز مشخص نیست چرا زودتر از اینا به مادرش نگفت این حرفو. یعنی من خودم بودم همون 2 روز اول همه چی رو گذاشته بودم کف دست مامانم. نمیدونم چرا لورن 1 سال تمام صبر کرد.
به هر حال کندرا تو زندگی دخترش خیلی دخیل بود. مربی تیم بسکتبالش بود، مربی سافتبال بود، ساعتها کنار هم تمرین میکردن، از کنار زمین فریاد میزد، لورن رو تشویق میکرد، بهش اعتماد به نفس میداد، مثل یک دوست صمیمی و واقعا حامی. کلا هم توی چیزهای بزرگ هم توی چیزهای کوچیک خیلی حمایتش میکرد و باز دوباره رابطه لورن با مادرش خیلی صمیمیتر از رابطهش با پدرش بود. با پدرش هم صمیمی بود ولی یک صمیمیت بیش از حدی با مادرش داشت. پس وقتی لورن همه چیزو برای مادرش کندرا تعریف کرد، کندرا همون کاری رو کرد که هر مادر دیگه اگر جاش بود انجام میداد. اول از همه این که خیلی ناراحت شد و موضوع رو کاملا جدی گرفت. تصمیم میگیره که آدمهای بزرگتر رو وارد قضیه کنه، مثل مسئولهای مدرسه لورن. البته مستقیم سراغ پلیس نرفت، به خاطر اینکه احتمالاً تو اون خط زمانی به خودش فکر میکرد اونقدر مسئله جدی نیست که من بخوام به پلیس بگم. شاید به خودش فکر میکرد این یک درام نوجوانیه که خب داره این مزاحمت ها از سمت یکی از بچه‌ها تو های اسکول به وجود میاد و از سمت همون های اسکول هم باید رفع شه. نیازی نیست پای پلیس رو وسط بکشیم. پس همون دیسمبر سال 2021 رفت سراغ مدیر مدرسه، دن بویر. با مدیر صحبت کرد، با بقیه مسئولهای مدرسه صحبت کرد، به امید اینکه شاید این آزارها برای دخترش تموم بشن. و باز دوباره میخوام به این خط زمانی توجه کنید. الان لورن بیش از 1 ساله، یعنی 1 سال و چند هفته است که این آزار و اذیت‌ها رو تنهایی به دوش کشیده. تازه الان رفته به مامانش گفته و مامانش هم داره حالا با مسئولای مدرسه در میون میذاره. و میتونید تصور کنید که چقدر همچین چیزی سخته که آدم توی اون سن تمام این مشکلات رو خودش تنهایی تحمل کنه. بله، لورن یه دوست پسر داشت و چند تا دوست صمیمی هم داشت، ولی این همه فشار، مخصوصا وقتی تهدیدها کاملا شخصی ان، دارن ورزش و آمار بازی و ظاهرت و رابطت و همه اینا رو زیر سوال میبرن، دارن تشویقت میکنن به اینکه به خودت آسیب بزنی. اینا واقعا برای یه دختر جوان زیادی سخته. خب الان مدرسه وارد قضیه شده و موضوع جدی تر پیگیری میشه. تحقیق را میندازن، میرن سراغ دوستای لورن وان بای وان. میخواستن ببینن که کی ممکنه حسودی کنه، کی ممکنه با یکی دیگه مشکل داشته باشه، کی حتی ممکنه از ابتدا گلوش پیش اوون گیر کرده باشه و دنبال این باشه که الان مثلا رابطه این دو نفر رو خراب کنه. ولی هیچ چیز واضحی پیدا نکردن، نه به کسی شک کردن، نه مظنونی پیدا کردن، نه مدرک محکمی. به چند نفر مشکوک شدن، به چند تا دوست، به یک کازین، ولی خب اونا خیلی زود از دایره مظنونین رفتن کنار. حتی یک گروهی از دخترها بودن توی اون های اسکول، از اینایی که کلا از درام تغذیه میکنن، کلا دنبال داستانن، اما در نهایت اونها هم از این دایره مظنونین رفتن کنار. این قضیه رابطهشون رو تحت تاثیر قرار داده بود، استرس این دو نفر رو بیشتر کرده بود، تنشن زیاد شده بود توشون و در حدی که درست چند روز قبل از روز کریسمس لورن و اوون از هم جدا میشن. مشخص نیست که دقیقاً چجوری از هم جدا شدن، یعنی مثلا لورن اومد به اوون گفت بیا از هم جدا شیم، یا اوون بریک اپ کرد، و یا اینکه هر دوشون با توافق با هم دیگه این تصمیم رو گرفتن و گفتن که بیا از هم جدا شیم، مثلا اینجوری بهتره. اما میدونیم که اوون رسما روزهای آخر به اون شماره ناشناس گفته بود که ببین این تکست هایی که تو داری به من میدی زندگی من رو نابود کرده. اوون حتی به این حد رسیده بود که واقعا به خودش آسیب بزنه. یعنی ببینید این آدم فقط به رابطه اینا حمله نمیکنه، هم لورن همچین فکر رو کرده بود توی یه جایی خط زمانی که گفتیم، هم اوون. این آدم داره به هویت و وجود این دو نفر لطمه میزنه. اوون به خیال خودش با این آدم، با این مزاحم حرف میزد که شاید این تفکری که لورن داشتش، این آدم انسانیت حالیشه و بیخیال شه، دست بکشه. اما خب اصلا اینجوری نبود و این شخص مزاحم از تمام تکست ها و پیام هایی که اوون بهش میداد سوء استفاده میکرد و خیلی از اونا رو میفرستاد برای لورن تا رابطهشون رو بدتر کنه. حتی بعد از اینکه این زوج از هم جدا شدن همچنان به اوون تکست میداد و بهش میگفت دیدی کنترل رابطتون دست من بود، دیدی من میتونم همه چیز رو کنترل کنم، دیدی قدرت دست منه. اوون شروع میکنه التماس کردن به این استاکر، میگه که ولم کن، دست از سرم بردار، من فقط دنبال آرامشم، دلم میخواد این موضوع از رو من برداشته بشه. میگه من حتی دیگه تو رابطه با لورن نیستم، رابطه ما تموم شده، به من تکست نده، من هیچ نقشی دیگه تو زندگی لورن ندارم. اما با وجود اینکه این دو نفر کات کرده بودن، همچنان پیام‌ها به اوون ادامه داشت. البته این رو هم نمیشه انکار کرد که این دو نفر درست رابطه عاشقانه به عنوان یک زوج رو با هم تموم کرده بودن، ولی خب دو تا
دوست بودن، به عنوان 2 تا دوست در کنار هم بودن و هنوز با هم مقداری رابطه داشتن. به هر حال ما گفتیم از بچگی با هم بزرگ شده بودن، کلی به هم وابستگی داشتن، خاطرات مشترک داشتن، خانواده هاشون با هم در ارتباط بودن. این بریک اپشون حالتی نبود که دیگه کلا همو نبینن، بلکه تصمیم گرفته بودن دیگه به عنوان دوست دختر دوست پسر با هم توی رابطه نباشن. ولی بالاخره اون چیزی که استاکر دلش می‌خواست اتفاق افتاد دیگه. بیشتر از 1 سال داشت به این زوج فشار می آورد که از هم جدا شید، اون تو رو دوست نداره، این تو رو دوست نداره، اون به تو خیانت میکنه، تو به اون دروغ میگی، این لایق تو نیست، تو زشتی. و بالاخره این اتفاق افتاد. این زوج دیگه با هم نبودن به عنوان یک کاپل. اما این هم کافی نبود واسه این استاکر. قرار نبود آزارشو تموم کنه. این آدم همچنان به اوون و لورن تکست میداد و جلوشون اون یکی رو مسخره میکرد. بعد مسخره میکرد. مثلا اگر لورن یک بازی داشت و توی اون بازی میباختن، سریع به لورن تکست میداد که ها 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 تو باختی، تو اصلا بازنده به دنیا اومدی و بازنده هم از دنیا میری. نه تنها تو بازیت باختی، بلکه تو رابطت به دوست پسرت هم باختی. من کاری کردم که دوست پسرت از تو جدا شه. و باز یه چیز دیگه رو دقت کنید، تعداد این پیام ها خیلی زیاده بچه‌ها. ببینید 10 ها، 100 ها، هزاران، 100 ها هزار پیام داره تا اینجا برای این 2 نفر میاد که من فقط به تعداد خیلی خیلی کمیش دارم اشاره میکنم، چون خب واقعا نمیشه من بشینم تمام این پیام ها رو برای شما بخونم. و لورنی رو تصور کنید که توی 1 سال و نیم هزاران هزار پیام اینطوری دریافت کرده. و این شخص استاکر انگار هیچ قلبی نداشت، هیچ رحمی نداشت. از هر موقعیتی سوء استفاده میکرد که یه جوری آسیب بزنه به لورن. مثلا درست توی روز کریسمس که برای خیلی ها این روز مهمه و دوست دارن به بهترین شکل بگذروننش، در حالی که لورن تازه از اوون جدا شده و آلردی حالش خوب نیست، یک پیامی دریافت میکنه از همین استاکر. توی این تکست این استاکر نوشته بود کریسمست مبارک، تو که رابطتو تموم کردی و کسی که برنده بود منم. میدونی چرا؟ چون تو زشتی، خیلی زشتی، تو یه دختر لاغر مزخرفی. در ادامه این استاکر نوشته بود برای لورن که اوون تو رو دوست نداره. اوون دنبال یه دختر محبوب میگرده، دنبال یه دختری میگرده که قانون شکن باشه، لباسای سکسی بپوشه، خودشو به رخ بقیه بکشه، ورزشکار باشه. ولی تو هیچ کدوم اینا نیستی. بدن تو لاغر و زشته، بد تیپی، همش توی تیم ذخیره میشینی، هیچ ارزشی نداری، کلا آدم اشتباهی هستی و هیچ وقت لایق این نیستی که کسی بهت توجه کنه. یادت نره لورن تو هیچی نیستی. و اینها نمونه پیام هاییه که لورن داره توی روز کریسمس دریافت میکنه، روزی که همه دوست دارن تو اون روز شاد باشن، بخندن، خاطره های خوب داشته باشن. بعد از اون طرف با وجود این که اوون دیگه با لورن توی رابطه نبود، انگار از نظر این استاکر حق نداشت با کس دیگه هم توی رابطه باشه. مثلا به محض اینکه با یک دختر دیگه میرفت سر قرار یا حتی صحبت میکرد، یعنی حتما صرفا یک دیت عاشقانه هم نبود، فقط هم کلام میشدن، بلافاصله چند ساعت بعد یا فرداش اون دختر یک پیامی دریافت میکرد از سمت همین استاکر، از یک شماره ناشناس. و استاکر توی اون پیام به اون دختر کلی حرفهای بد میزد راجع به اوون، یعنی سعی میکرد زیرا به اوون رو بزنه جلوی اون شخص. یک عالمه پیام زشت و ناراحت کننده میفرستاد، در حدی که اون دختر اصلا دیگه دلش نمیخواست مثلا تو صورت اوون نگاه کنه، چون با خودش میگفت خب اگر که تو واقعا یک شخصیت بدی نداشته باشی، چرا یه نفر باید پشت سرت این حرفا رو بزنه؟ و این باعث میشد که اون دختر سریع ارتباطش رو قطع کنه با اوون. حتی از یه جایی به بعد شروع کرد به بعضی از بچه‌های توی های اسکول تکست دادن و تشویقشون کردن که بیاید شما هم به من ملحق شید تا حال این لورن و اوون رو بگیریم. و دقت کنید انگار خودش یه نفر کمه، داره دنبال آرمی جمع کردن هم میگرده. بعد کلی حرف بد پشت سر این 2 نفر میزد. و خب ببینید وقتی چنین فضایی به وجود بیاد، رفته رفته بقیه بچه‌ها توی های اسکول هم یک نگاه بدی به لورن و اوون پیدا میکنن. اونا که نمیدونن داستان چیه، اونا که نمیدونن یک نفری مثلا 1 سال و نیم داره برای این 2 نفر مزاحمت ایجاد میکنه. اونا نگاهشون اینجوریه که حتما این دوتا یه کاری کردن که یه نفر یه دشمنی باهاشون پیدا کرده و داره اینقدر بد راجبشون حرف میزنه. کاری که این استاکر داشت میکرد خیلی بدتر از چیزی بود که ما بتونیم با کلمات حسش رو توصیف کنیم. این استاکر داشت همینجوری خورد هویت این 2 نفر رو از بین میبرد، داشت ذره ذره شستش و مغزشون میداد که خودشون هم به این باور برسن آره ما واقعا هیچی نیستیم. تمام مدت ظاهر لورن رو داشت نقد میکرد، تمام مدت داشت رو بدنش ایراد میذاشت، میگفت تو چاقی، تو لاغری، تو بد تیپی، تو اینطوری، روی توانایی‌هاش داره ایراد میذاره. و این در حالیه که توی اون سن لورن داشت توانایی‌هاش رو میساخت و خیلی سن مهمیه، حتی داشت ارزشش رو به عنوان یک انسان از بین میبرد. مادر لورن کندرا خیلی نگران دخترش بود
چون داشت میدید که دخترش افسرده تر شده. میدید اون دختر شادی که همش بیرون بود و اگر یادتون باشه اول پرونده هم من به این موضوع اشاره کردم که یک سره اسکیجول خیلی شلوغی داشت، با این بیرون بود با اون بیرون بود، این مهمونی برو اون مهمونی برو. دیگه از این دختر خبری نیست. این دختر همش خونه نشین شده، افسرده است، دوستاشو نمیبینه، با اوون که به هم زدن و نگرانی اصلیش هم این بود نکنه به خاطر این تکست هایی که لورن داره دریافت میکنه یه وقت آسیبی به خودش وارد کنه. از اون روزی که لورن همه چیز رو به مادرش گفت شروع کرد هر پیام دیگه‌ای که براش میومد هم به مادرش نشون میداد. هر تکسی که میومد، هر اکانت جدیدی که ساخته میشد، هر تهدیدی، هر توهینی، همه رو به مادرش نشون میداد. و کندرا هم نمیتونست دیگه با این دید نگاه کنه که اوکی شاید یک درامیه بین دو تا نوجوان یا چند تا نوجوان. کاملا همه چیز از حد خودش گذشته بود. دیگه نمیشد با این دید بهش نگاه کرد. همه این چیزها رو ثبت میکنه و میبره پیش مسئولهای مدرسه که دست پرتر بره و اونها هم باورشون بشه که اوکی این یک مزاحمت ساده نیست و واقعا زندگی این دختر داره نابود میشه. شاید اگر خیلی از مدرسه ها بودن اصلا به این موضوع اهمیت نمیدادن و یا بعد از یه ذره سرچ کردن وقتی به هیچ نتیجه‌ای نرسیدن همه چیز رو رها میکردن. مثلا به خانواده اون طرف میگفتن که بلاک کنید شماره رو، بی خیال شید. ولی خب مدرسه لورن اینجوری نبود و نمیخواستن قضیه رو ساده فرض کنن چون میدونستن موضوع جدیه. برای همین وقتی خودشون به هیچ نتیجه‌ای نمیرسن و هیچ مظنونی نمیتونن پیدا کنن پلیس رو خبر میکنن. یه کلانتری این کیس رو میگیره دستش، میاد مدرسه، با لورن، با اوون، با دوستاشون، با معلم‌ها، با مدیر، با همه صحبت میکنه و از همه میخواست که حرف بزنن. کندرا تمام مدت کنار دخترش بود، ازش حمایت میکرد، 50 صفحه پیام پرینت شده تحویل این کلانتر داد و یه چیزی هم به کلانتر گفت که یکی تازگی‌ها کیف ورزشی لورنو شکسته خراب کرده و گردنبندش رو هم دزدیده. شاید این آدم به این پیام‌ها ربط داشته باشه. نمیدونم، مطمئن نیستم. تنها چیزی که برام مهمه اینه که این مزاحم رو پیدا کنید چون داره زندگی دخترم رو نابود میکنه. از اونجایی که کندرا نزدیکترین آدم توی زندگی لورن بود، حالا سوای اوون، منظورم تو اعضای خانواده‌شه، پلیس بیشتر باش صحبت کرد و کندرا نظریه‌هایی داشت که به پلیس تحویل بده. اولین نظریه‌اش همون نظریه خود لورن بود. میگه که شاید یکی از بچه‌ها توی های اسکول باشه، یه کسی که به لورن علاقه داشته یا به اوون علاقه داشته و ناراحت بوده از اینکه این دو نفر با هم توی رابطه ان. یا شاید یه کسی بوده که لورن رو به عنوان حتی دوست داشته و ازش درخواست کرده که بیا با هم بیشتر دوست شیم، بیا با هم بریم بیرون و لورن ریجکتش کرده و این آدمم یه نقشه انتقام آمیز کشیده که من بیام و مثلا لورن رو اذیت کنم برای مدتی. یا شاید حتی یکی از کسایی بوده که تو تیم مقابل بسکتبال بوده و از اینکه لورن چند بار برده بوده ناراحت شده. حتی یک نظریه این وسط مطرح میشه که شاید یک نفر یواشکی به کامپیوتر شخصی لورن دسترسی پیدا کرده توی های اسکول. اون کلانتر داشت همه اینا رو بررسی میکرد ولی خب به هیچ نتیجه قانع کننده‌ای نمیرسید. یعنی برای هیچ کدوم از این تئوریا مدرک وجود نداشت. اما با وجود اینکه مدرسه و پلیس دارن تلاش میکنن که این مزاحم رو پیدا کنن، نه تنها آزارها استاپ نشده بلکه بیشتر هم شده. یعنی ای رو تو برم من. برای همین پلیس تصمیم میگیره با جدیت بیشتری این موضوع رو چک کنه. برای همه چیز حکم میگیرن. حکم گرفتن که فیسبوک، اینستاگرام، تیک تاک، همه سوشال میدیا و کلا گوشی لورن و اوون رو بتونن بررسی کنن. یک دسترسی کامل به تمام دایرکت ها، به تمام تکست هایی که توی این چندین ماه اخیر، 1.5 سال اخیر اومده. خب الان یک دیتا دامپ کامل داشتن. توی این مرحله استاکر دیگه واقعا باید بترسه، درسته؟ باید بترسه از اینکه پلیس دیگه خیلی اومده جلو و ممکنه من گیر بیافتم. پلیس الان به همه چیز دسترسی داره، پس بهتره که من این پیام‌های سمیم رو استاپ کنم. ولی واقعیت اینه که عقب نشینی نکرد و اصلا نمیترسید. حتی شروع کرد به مسخره کردن لورن با پیام‌هایی مثل رفتی به پلیس گفتی؟ پلیس هرگز نمیتونه منو پیدا کنه. اونا حتی ذره‌ای به من شک هم نکردن. حالا از اون طرف درسته که پلیس وارد ماجرا شده و مثلا از اینستاگرام، تیک تاک، از یه سری شرکت هایی که مخصوص این سوشال میدیا هستن خواسته که
دیتیلز این اکانت های فیک رو در اختیارشون بذاره. ولی واقعیت اینه که توی خیلی از کیس ها شرکت های سوشال میدیا یه وقتایی یک عمر طول میکشه تا جواب بدن و بله حتی جواب پلیس و منابع قانونی رو. بعد خیلی مهمه که همه چیز بتونه رو همون روند نرمال و معمولی و قانونیش پیش بره. مثلا اگر کوچکترین چیزی، مثلا یک کادری، یه چه میدونم پرانتزی، یه فرم کوچیکی، یه چیزی میسچه، کل اون پروسه دوباره باید از اول انجام شه. اینو دارم واسه این براتون تعریف میکنم که قطعا سوال پیش اومده، خب چرا اینستاگرام یا تیک تاک بهشون نمیگفت کی پشت این پروفایله؟ چرا دیتاها رو بهشون نمیگفت؟ به خاطر اینکه خیلی طول میکشه. پلیس خودش خیلی سریعتر میتونست به یک جوابی برسه تا منتظر اینستاگرام و تیک تاک و اسنپ چت بمونه. به هر حال پلیس هفته ها و ماه ها روی این کیس کار کرد. یه سری ریکورد رو بررسی کردن و در نهایت به هیچی نرسیدن. چرا؟ چون این استاکر خیلی خوب بلد بود که رد خودش رو مخفی کنه. نه اسمی ازش پیدا کرده بودن، نه چهره‌ای، نه مدرک محکمی. انگار اون حس دژاوو دوباره برگشته بود به همه. پلیس واقعا نمیدونست با کی طرفه و این داشت عذابشون میداد. برای همین پرونده رو میسپارن دست FBI. الان دیگه واقعا وقت این بود که FBI بیاد وسط. وقت این بود که متخصص‌های سایبری فدرال بیان وسط. یعنی این مدلی بودن با این استاکره که اوکی فکر می‌کنی خیلی زرنگی؟ حالا ببین FBI میتونه پیدات کنه یا نه. خب ما میدونیم وقتی FBI بیاد وسط و بحث اون سایبر تیم و ایناشون باشه، موضوع خیلی جدی میشه. آدم‌هایی توی این تیم هستن که اصلا آموزش دیدن برای چنین جنایت‌هایی. آموزش دیدن جنایاتی رو دنبال کنن که شخص مجرم فکر میکنه خیلی خفنه، فکر میکنه خیلی زرنگه، خیلی باهوشه و هرگز پلیس نمیتونه پیداش کنه. افرادی که ردهای سختی ازشون پیدا میشه. اما خب امکان ناپذیر نیست. FBI ماها داده ها رو بررسی کرد، رد پای دیجیتال رو پیگیری کرد، چیزهایی رو چک کرد که خیلی ها اصلا خبر ندارن همچین چیزی هم وجود داره. وقتی ما داریم از اینترنت استفاده میکنیم چنین ردی از خودمون به جا میذاریم. و تا اواخر اپریل سال 2022 FBI داشت دنبال یه چیز میگشت، IP ادرس. ولی یه مشکلی بود. استاکر داشت از VPN استفاده میکرد. اولش اینجوری به نظر میرسید که استاکر همه جا هست، دیوایسز های مختلف، شماره های مختلف، موقعیت های مختلف. اما خب FBI خیلی زود فهمید که اوکی این آدم داره از VPN استفاده میکنه. چون خب همونطوری که گفتم افراد توی FBI آموزش دیدن که این چیزها رو زود بفهمن و میشه گفت چند دقیقه هم گوله این صحنه سازی ها رو نخوردن. بعد چیز جالب براتون تعریف کنم. من به جز اون مستندی که از نتفلیکس تماشا کردم راجع به این پرونده، 2 تا مستند دیگه هم دیدم راجع به این کیس، به خاطر اینکه می‌خواستم تمام اطلاعات رو جمع کنم و به شما بگم امروز. توی یکی از اون مستندا اون شخصی که داشت راجع به این بخش از FBI صحبت می‌کرد که فهمیدن شخص استاکر داره از VPN استفاده می‌کنه، شروع کرد خیلی تخصصی راجع به VPN حرف زدن. حالا تخصصی میگم مثلا ببین اینجوری داشت میگفتش که اگر نمیدونید VPN چیه بذارید بهتون توضیح بدم. و من اینجوری بودم که چقدر بد، چون همه ما ایرانی‌ها میدونیم VPN چیه. بعد داشتم به خودم فکر میکردم واقعا چرا ما جایی به دنیا نیومدیم، یعنی جبر جغرافیایی رو ببینید، جایی به دنیا نیومدیم که سطح دغدغمون در این حد باشه که این پرونده جنایی که دارم گوش میکنم از یک کلمه ای استفاده کردن به اسم VPN چیه؟ کاش من میدونستم VPN چیه. کاش واقعا سطح دغدغمون در همین حد بود. ولی فان فکت ماجرا اینه که همه ما ایرانی ها میدونستیم VPN چیه و الانم نیاز نیست من براتون VPN رو تعریف کنم که چیه و چیکار میکنه. anyways بعد از ماه‌ها تلاش بیشتر FBI بالاخره تونستن IP ادرس واقعی رو پیدا کنن. نکته‌ای که نه تنها برای FBI بلکه برای بقیه خیلی عجیب بود این بودش که این IP ادرس خارج از کشور نبود، توی یک ایالت دیگه نبود، حتی توی اون شهر هم نبود، حتی توی مدرسه هم نبود، حتی تو همسایگی خونه‌ای که لورن داشت زندگی میکرد هم نبود. این دیوایس تو خود خونه لورن بود. کامپیوتری که داشتیم پیام ها رو برای لورن ارسال میکرد تو خود خونه لورن بود. بعد FBI فهمید یه سری از این پیام ها از یک آیفون هم فرستاده میشده و اون آیفون هم تو خونه لورن بود. یعنی اون گوشی به یکی از اعضای خانواده لورن تعلق داشت. خب دیگه الان موضوع جدی تر شد. بازپرسا اومدن و دونه دونه one by one از تمام اعضای خانواده لورن سوال پرسیدن. بازجویی دیگه رسما. بعد نه تنها با خانواده لورن خیلی صحبت کردن بلکه هر کسی که تو اون چندین ماه اخیر به خونشون رفت و آمد کرده بود رو هم زیر نظر داشتن، چون باز این تفکر رو داشتن که نکنه یک کسی از دوست‌ها یا فامیل اومده تو خونه اینا و مثلا حالا یک
دیوایسی رو گذاشته اونجا و داره همچین کارهایی رو میکنه؟ آیا ممکنه یه کسی از بیرون خانواده اومده باشه و صحنه سازی کرده باشه برای خانواده؟ وقتی که بازپرس با مادر لورن کندرا هم صحبت کرد، کندرا یه نظریه‌ای داشت. انگشتشو گرفت سمت یک دانش آموزی از سمت مدرسه که ما اسمش رو نمیدونیم چیه. ولی پلیس بلافاصله اون نظریه رو رد کرد. به کندرا گفت که نه ما مدارکی داریم که نشون میده اون دختر اصلا نمیتونه مظنون باشه توی این کیس. خب کندرا رفت سراغ فرضیه بعدی. گفت اگر معتقدید که از بچه‌های مدرسه نمیتونه باشه و یکی از آدم‌هاست تو خونه خودمون، پس فقط و فقط یک نفر میمونه. همسرم شان به کامپیوتر توی این خونه دسترسی داره و خب داره توی این خونه هم زندگی میکنه. به کندرا میگن که اینترستینگ، چرا همچین اپینینی داری؟ و کندرا میگه نمیدونم واقعیت. یعنی در واقع خود کندرا نمیتونست هیچ دلیل منطقی پیدا کنه که چرا ممکنه همسرش همچین کاری بکنه، ولی خب فکرش فقط رفته بود سمت شان. هر چقدر تحقیقات FBI بیشتر و بیشتر جلو میرفت، دایره مظنون‌ها تنگتر و تنگتر میشد و یه سری آدم‌ها از اعضای این خانواده میرفتن کنار و آدم‌های کمتری میموندن، در حدی که حتی بازرس‌ها شان رو از لیست مظنونین خارج میکنن چون که رسما هیچ مدرکی نمیتونن بر علیهش پیدا کنن. و همین موقع کندرا یه چیزی به ذهنش میرسه، یه چیزی که برای مامورها شنیدنش خیلی عجیب بود. میگه که نکنه لورن خودش پشت این ماجراست. میگه شاید دخترم خودش داره خودش رو کتفیش میکنه، به خودش پیام میفرسته، اکانت های جعلی درست میکنه، صحنه سازی میکنه، داره همه چیزو یه جوری آماده میکنه که نقش قربانی رو بازی کنه که حالا توجه اوون، دوستا، حتی پدر و مادرش رو جلب کنه، بگه من قربانیم و درام درست کنه، چیزی که توی اون سن ممکنه خیلی پیش بیاد. باز دوباره وقتی FBI از کندرا میپرسه که چرا همچین نظریه‌ای داری، کندرا باز هم دلیلی نداشت. یعنی مثلا نمیتونست بگه که آخه میدونین لورن کلا مشکل روانی داره، یا مثلا همیشه تو زندگیش کم بوده محبت و توجه داشته. واقعیت هیچ کدوم اینا نبود. ولی خب ما قبلتر هم یه سری پرونده ها رو بررسی کردیم با هم و یا حتی شنیدیم از افرادی که داشتن تظاهر میکردن یک نفری داره مزاحمشون میشه و در واقع اون شخص اصلا وجود خارجی نداشته و خودشون داشتن این کار رو برای خودشون میکردن. یعنی میخوام بگم خیلی هم دور از عقل نیست که تمام این کارها کار خود لورن باشه. اما این نظریه هم سری رد شد، چون ببینید شخص استاکر obviously از VPN استفاده کرده و ما وقتی از VPN صحبت میکنیم یک VPN عمومی که مثلا همه دارن ازش استفاده میکنن نیست. یعنی این شخص استاکر خودش VPN درست کرده. پس راه انداختن VPN، مخفی کردن IP ادرس، ساخت اکانت های فیک باهاش و همه اینا به یک حداقل علم و اطلاعات و نالجی از تکنولوژی نیاز داره. یعنی اینجوری نیست که مثلا شما یه روز صبح از خواب پاشی و در حالی که خیلی از تک و کامپیوتر سر در نمیری بگی که خب حالا امروز بشیم یه VPNی درست کنیم. نه اینجوری نیست. بله بعضی از نوجوان‌ها این روزها خیلی خوب این اطلاعات رو بلدن، اما موضوع این بود که لورن اصلا این مهارت‌ها رو بلد نبود. یعنی مهارتش در حد همین استفاده ساده از تلفن همراه و اکانت ساختن توی مثلا اینستاگرام و اینجور چیزا بود و نه کارهای تخصصی. لورن نه پیشینه تک و آیتی داشت، نه اصلا استایلش این بود، نه اصلا این چیزا باهاش جور در می اومد. اما میدونید کی همچین تخصصی رو داشت؟ کندرا، مادر لورن. کندرا قبل از اینکه مربی مدرسه باشه توی بخش آیتی کار میکرد. کامپیوتر درست میکرد، نتورک را مینداخت و اصلا شغلش همین بود که با مشکلات فنی سر و کله بزنه که بقیه حتی نمیتونستن توضیحش بدن، چه برسه به اینکه حلش کنن. و برای کسی که توی بخش آیتی کار کرده، راه انداختن VPN مثل هلو میمونه، مثل آب خوردن میمونه. یه حالتیه که طرف تو خوابم میتونه انجامش بده. و از همونجا شد که وضعیت برای کندرا بدتر شد. کندرا دیگه نمیتونست نظریه دیگه‌ای به FBI تحویل بده. اوکی، چون از همونجا فهمید که آره چقدر چنین مهارت‌هایی داشتن سخته. نمیتونه دیگه انگشت اتهام رو سمت همسرش بگیره، سمت بچه‌های مدرسه بگیره، حتی سمت دختر خودش بگیره، چون واقعا غیر قابل تصوره. هیچ کدوم از اعضای خانواده به جز کندرا دانش فنی لازم رو برای انجام این کارها نداشتن. پس موقعی که داشت به FBI میگفت شاید شان شوهرم این کارو کرده، یا شاید لورن داره خودش رو کتفیش میکنه، برای FBI قیافه شبیه یک دلغکی شده بود که داره آخرین زورهاش رو میزنه تا خودش رو نجات بده. یه دلغکی که داره جوک تعریف میکنه. اینجوری بودن که
نه تو واقعا فکر کردی ما الاغیم؟ یه کسی که همینطوری داره تو گل فرو میره و به هر شاخه‌ای که میتونه متوسل میشه چنگ میندازه که فقط خودشو بکشه بالا نجات بده. گفتیم کاراگاه‌ها رد پیام‌ها رو تا یک گوشی آیفونی توی همون خونه تونسته بودن دنبال کنن و اون گوشی متعلق به کندرا بود. وقتی که بیشتر تحقیق کردن فهمیدن که کندرا یک عالمه اکانت فیک توی اینستاگرام، تیک تاک و حتی اسنپ چت ساخته بود. همون اکانت هایی که با اسم و مشخصات و عکس های لورن و اوون بود. بعد یه چیز عجیب دیگر رو هم میفهمن که کندرا فقط اکانت های فیک برای دختر و دوست پسر دخترش درست نکرده بود، بلکه با مشخصات بقیه دانش آموزها و عکس هاشون با اونها هم یه سری اکانت فیک درست کرده بود و با اونها هم حمله میکرد به این دو نفر. یعنی حالتی که داشت بچه‌های دیگر رو توی اون های اسکول هم فریم میکرد. میخواست طوری نشون بده که ببین همه آدم‌ها از شما دو نفر متنفرن. از اون طرف اگه یادتون باشه ما گفتیم کندرا مربی تیم بسکتبال بود و یادتونه توی چه تعداد زیادی از پیام‌ها ورزش‌ها و بسکتبال بازی کردن لورن رو مسخره کرده بود. یعنی تمام مدت داشت دختر خودش رو خورد میکرد، نابود میکرد و توی ورزشی که دخترش واقعا استعداد داشت و دوستش هم داشت و خودش هم مربی اون ورزش بود توی های اسکول، تو اون ورزش هم داشت دخترش رو خورد میکرد و اعتماد به نفسش رو از بین میبرد و بولیش میکرد. کندرا کسی بود که از همون اول داشت دختر خودش رو کتفیش میکرد و از اون طرف همزمان نقش مادر نگران و حامی رو ایفا میکرد. 10 آگوست 2022 مامورها با حکم وارد خونه این خانواده شدن تا همه چیز رو دقیق تر بررسی کنن. میخواستن همه گوشی‌ها، لپتاپ‌ها، هر دستگاهی که ممکن بود کوچکترین رد دیجیتالی از خودش به جا بذاره رو بردارن و بررسی کنن. موقعی که ماشین افسرها رسید، کندرا داشت آشغال‌ها رو میبرد بذاره دم در و وقتی که پلیس‌ها رو دید ذره تعجب کرد. ولی نه اونجوری که رفتارش تغییر کنه، هولش استرس بگیره یا حتی سعی کنه فرار کنه. نه، ریلکس بود. تعجب کرده بود از اینکه پلیس چرا بیخبر اومده. ولی خب پلیس مخصوصا اینجور مواقع وقتی حکم میاد دستش سریع خودشو میرسونه و خبر نمیده که شخص مجرم یهو فرار نکنه یا فرصت این رو نداشته باشه که چیزی رو دور بریزه. خبر چی بدن بهت؟ مگه مهمون داره برات میاد؟ پلیسه اومده چوب تو دماغت کنه. obviously سرزده میاد. گفتیم کندرا خیلی آروم بود، خیلی ریلکس بود، با پلیس ها بسیار نرمال صحبت میکنه. اصلا هیجان تو رفتارش دیده نمیشد. یکی از افسرها بهش توضیح میده که ما برای چی اومدیم. خیلی شفاف بهش میگه که ببین تو مظنون اصلی توی این مزاحمت ها، مظنون اصلی و تنها ترین مظنون مایی. بعد رک و راست ازش میپرسه چیزی هست که بخوای به ما بگی، چیزی که بخوای الان با ما در میون بذاری، چون اگر بعدن بخوای بگی ممکنه حکم سفت و سختری بگیری. و کندرا در کمال تعجب سرش رو تکون میده و میگه نه چیزی نیست بهتون بگم. نمیدونم از چی دارید حرف میزنید که من مظنون اصلی ام. چیزی یادم نمیاد. اون آفیسر دوباره به کندرا میگه ببین تا چند دقیقه دیگه تو کاملا بازداشت میشی و حقوق قانونی برات خونده میشه. اگر همکاری نکنی اوضاع برات بدتر میشه ها. حتی بهشون پیشنهاد میده که فکر میکنی نیاز هست که تو، لورن و همسرت شان با هم برید مشاوره خانواده درمانی، به خاطر اینکه یه چیزی بین شما تو این خانواده درست نیست وقتی تو به عنوان مادر داری اینجوری دختر خودت رو کتفیش میکنی. و واقعا مامورها راست میگفتن. ببینید توی هر خانواده‌ای مخصوصا وقتی که بچه‌شون به سن نوجوانی میرسه دعوا و مشکلات هست. یعنی اصلا اونی که بگه نیست داره دروغ میگه. اختلاف نظر هست، مشکل هست، دعوا هست، داد و بیداد هست. حتی تو برخی از خانواده‌ها دیده شده که انقدر دعوا شدت میگیره که مثلا اون شخص نوجوان میزنه چند تا چیزام میشکونه. نه که بخوام بگم این کار درسته ها، اما میخوام بگم طبیعیه که آدم‌ها توی سن نوجوانی یه سری مشکلاتی رو به وجود بیارن یا خودشون با یه سری مشکلات دست و پنجه نرم کنن. سن حساسیه که طرف از کودکی در اومده و داره وارد دنیای بزرگسالان میشه. اما موضوع این خانواده اصلا نرمال نبود. اصلا عادی نیست که یک مادری دختر خودش رو کتفیش کنه و بعد تو تلاش کنه خود دخترش رو فریم کنه. یعنی بگه که ممکنه لورن خودش برای خودش این تکست ها رو فرستاده و خودش داره خودش رو کتفیش میکنه. شما باید به یک لول عظیمی از پررویی برسید که این حرف رو بزنید واقعا. anyways بعد از حرف زدن با کندرا اون آفیسر به همسر شان زنگ میزنه و ازش میخواد که از سر کار برگرد خونه و باهات کار داریم.
شان میاد میشینه کنار اون آفیسر همه چیز رو بهش میگه که ما شخص استاکر رو پیدا کردیم، اون دیوایسش توی خونه شما بوده، آیفونش هم توی خونه شما بوده و اون آیفون متعلق به کندراست و کندرا کسیه که پشت تمام این ماجراها بوده. و شان از شنیدن این که همسرش این همه سالیه که زندگی دوگانه‌ای داشته شک شده بود، چون پلیس ها میفهمن کندرا راجب چیزهای دیگه هم به همسر شان دروغ گفته بوده. از نمونه دروغ‌های کندرا به همسر شان بگم که قبلا گفته بود من از کارم خودم استعفا دادم و اومدم بیرون. یعنی میگه من داوطلبانه شغلم رو رها کردم. اما واقعیت این بود که کندرا اخراج شده بود. 8 دیسمبر 2022 وقتی آفیسرها اومدن تا کندرا رو بازداشت کنن، کندرا اصلا مقاومت نکرد، خیلی مسالمت آمیز تسلیم شد و الان توی بازداشت دارن بازجویی انجام میدن که بفهمن برای چی این کارها رو کرده. اوکی باشه تو دختر خودت رو کتفیش کردی، چرا؟ کندرا میگه دلیل اصلی که من این کارو کردم این بود که واقعا یک نفر داشت مزاحمه لورن میشد. من میخواستم این مزاحم واقعی رو پیدا کنم. حدود سال 2022 بود. میگه یه نفر شروع کرده بود به دخترم پیام فرستادن، اون رو آزار دادن و من میخواستم که پیداش کنم. اکانت فیک ساختم، سر نخ جمع کردم که بتونم بفهمم این مزاحم کیه. اما ما گفتیم کندرا بعد از 1 سال و نیم مزاحمتی که براش به وجود اومد به مادرش گفت تو از کجا فهمیدی یه نفر مزاحم دخترت شده؟ این جور در نمیاد با حرفی که کندرا داره میزنه و متاسفانه تویش منبعی هم به این موضوع اشاره نکردن. من حدس خودمه. مورد بعدی اینه، اون غلط املایی، غلط نگارشی ها رو یادتونه عقب‌تر بهش اشاره کردم. چطوریه که همون سال 2020 هم اون غلط نگارشی ها بود، 1 سال بعدش هم که پیام ها رو تو خودت داشتی میفرستادی بازم بود؟ پس من خریدار این حرف نیستم. از نظر من هیچ وقت پای شخص دومی در میون نبوده و تمام این پیام ها رو بلا استثنا خود کندرا داشته میفرستاده. ولی برگردیم دوباره به اتاق بازجویی. پلیسا بهش میگن که خیلی خب باشه اوکی تو این کار رو کردی، چرا ادامه دادی؟ تو هدفت این بود که یک شخص مزاحمی رو مثلا پیدا کنی، ببینی کی داره مزاحم دخترت میشه. داری به دختر خودت آسیب میزنی که یک شخصی که داره بهش آسیب میزنه رو پیدا کنی؟ میگه آها اینجا رو میگی، اوکی بله چشم. به نام خدا من کندرا هستم. واقعیت کنترل از دستم خارج شد. من قرار بود فقط چند تا پیام بفرستم ولی تو هیجان ماجرا گیر کردم و این خیلی عجیبه. هیجان انه؟ چه هیجانی باید این ماجرا برای تو میداشت که 2 سال تمام دخترت رو آزار دادی؟ بعد یه حرف عجیب دیگه میزنه. به پلیس ها میگه که میشه خواهش کنم موضوع رو محرمانه نگه دارید، پیش خودمون بین خودمون باشه. من نمیخوام والدین دیگه بفهمن همچین مشکلی پیش اومده. تو انقدر از واقعیت جدا شدی که 2 سال تمام داری اینجوری بچت رو آزار میدی و نه تنها بچت رو بلکه اوون رو هم و نه تنها اون بلکه بقیه بچه‌ها توی های اسکول رو هم و همه خانواده ها رو به هم ریختی. چون ببینید خانواده اوون هم درگیر این ماجرا شده بودن. تو گند زدی به تمام خانواده ها، به تمام زندگی ها و توقع داری موضوع محرمانه بمونه و نگران اینی که نکنه مردم بفهمن. شاید بهتر بود اون موقعی که پشت سر هم داشتی دخترت رو تشویق میکردی به اینکه جون خودش رو بگیره نگران این موضوع میبودی. و نکته عجیب ماجرا میدونید چیه؟ وقتی که به گذشته کندرا و لورن نگاه میکنید و کلا خانواده‌شون میبینید که کندرا اصلا سابقه کیفری نداشتش. مثلا دستگیر نشده بود و کلا هیچ وقت با پلیس سر و کله نزده بود. یک زن کاملا معمولی با یک زندگی معمولی، حتی میشه گفت یک شهروند نمونه بود. بالاخره انقدر معتمد همه بود که تونسته بود به عنوان مربی توی اون های اسکول کار کنه دیگه. بعد یهو همچین آدمی تبدیل شده به یک شخصی که برای 2 سال تمام کار و زندگی و همه چیشو گذاشته بود کنار و داشت دخترش رو کت فیشینگ میکرد. به 2 فقره تعقیب و آزار نوجوانان بابت کاری که با لورن و اوون کرده بود متهم شد. 2 فقره استفاده از کامپیوتر برای ارتکاب جرم و 1 فقره ممانعت از اجرای عدالت هم به پروندهش اضافه شد. با وثیقه $5000 آزاد شد تا محاکمش توی سال 2023 برگزار شه. اما اگر همه این اتهامات ثابت می‌شدن تو دادگاهاش و حد اکثر مجازات رو می‌گرفت، ممکن بود یه چیز تا نهایت 35 سال زندان رو حکم بگیره. پرونده میره به دادگاه ولی دادستانی یک مشکلی داشت. اونم این که ثابت کنن انگیزه کندرا از این کار چی بوده. و ما تو پرونده های جنایی این رو دیدیم، ثابت کردن انگیزه خیلی مهمه. یعنی مشکلی نبود که بخوان ثابت کنن کندرا این کارها را کرده است یا نه. نه اون که مشخص بود.
به خاطر اینکه بیش از 1000 صفحه سند و مدرک داشتن از تمام تکست هایی که کندرا به گوشی این دوتا نوجوان فرستاده بود. مشکل این بود که چرا، دلیلش چیه. چیزی که خیلی عجیب بود این بودش که کندرا از این مادرایی نبود که با لورن صمیمی نباشه و توی زندگیش نقش کمرنگی داشته باشه. برعکس ما گفتیم کسی بود که همیشه لورن رو تشویق میکرد. خودش کسی بود که دست لورن رو گرفت و برد مدرسه و گفت که بابا یه نفر داره مزاحم دختر من میشه. کسی بود که وانمود کرد کنار دخترش وایساده، بغلش کرد، دلداریش داد، گفت با همین کابوس رو تموم میکنیم. حتی خودش کسی بود که تلاش کرد پلیس وارد ماجرا شه و این در حالیه که همه اینا زیر سر خودش بود. خیلی عجیبه. اصلا منطقی نبود که چرا یک مادر سالها و ماهها دختر خودش رو داره آزار میده و در نهایت نقش ناجی رو براش اجرا میکنه. مثل کسی که آتیش رو روشن میکنه و بعد نقش ناجی رو ایفا میکنه. میاد تا اون آتیش رو خاموش کنه. خودش آتیش رو انداخته ولی خودش هم میاد خاموش کنه. متاسفانه توی این کیس کندرا هیچ وقت مستقیم جواب قانع کننده‌ای به این سوالات نداد. یعنی هیچ وقت مستقیم نیامد و بگه من به این دلیل مزاحم دخترم شدم. اما دادستان‌ها یک تئوری داشتن و من اون رو میخوام بهتون بگم و اصلا نظریه دور از عقلی نیست. ظاهراً لورن و کندرا خیلی به هم همیشه نزدیک بودن. از این مادر و دخترای بسیار بسیار صمیمی. حالتی که لورن همه چیزو به مادرش میگفت، تمام اتفاقات توی های اسکول، هر درامایی که راجع به پسرها به وجود می اومد، دوستاش، روابطش، کلاً هر چیزی که در طول روز ممکن بود واسش اتفاق بیفته رو می اومد و با مادرش به اشتراک میذاشت. همیشه هم وقتهای آزادش رو با مادرش میگذروند تا اینکه اوون وارد ماجرا میشه. لورن دیگه با وجود اومدن هر مشکلی بدو نمیومد پیش مادرش تا اون موضوع رو برای مادرش تعریف کنه و از مادرش کمک یا مشورت بخواد. دیگه درباره مدرسه، دوستاش یا دراماها پیش مادرش غر نمیزد یا گاسیپ نمیکرد. عوضش مثل خیلی از دخترهای نوجوان دیگه میرفت و اینا رو به دوست پسرش اوون میگفت. به اوون تکست میداد، با اون میگفت میخندید، با اون مسائل شخصش رو در میون میذاشت. و دادستان‌ها نظریه‌شون اینه که کندرا از این وضعیت متنفر شده بود. کندرا دلش میخواست نفر اول زندگی لورن باشه. برای همین شروع کرد به فرستادن این پیام‌ها که تو درجه اول لورن و اوون از هم جدا شن. و توی استپ بعدی لورن دوباره پناه آورده بود به سمت مادرش. و خب این نقشه کار هم کرد. دقیقاً همین اتفاق افتاد. دقیقاً این دو نفر اول از هم جدا شدن و بعد لورن رفت پیش مادرش کندرا و گفت مامان من دیگه خسته شدم، چنین مزاحمت‌هایی داره برام به وجود میاد، کمکم کن، یه کاری کن این مزاحمت‌ها تموم شه، من به تو نیاز دارم. تنها پناهش شد کندرا. نمره‌های لورن افت کرده بود، ارتباطش با آدم‌ها و دوستاش بسیار محدود شده بود. میدونید چرا؟ چون دیگه به هیچکی نمیتونست اعتماد کنه. همه آدم‌ها رو به چشم مظنون میدید، به چشم اون استاکر میدید. پرانویا شده بود، کاملا خسته بود، از هم پاشیده بود روانش و هر بار که حس میکرد من دارم غرق میشم میرفت سراغ کی؟ میرفت سراغ مادرش. دقیقاً همون چیزی که کندرا دلش میخواست. بچه‌ی من ازم دور شده، اوکی یه کاری میکنم بهم نزدیک شه. الگوی رفتاری غلطی که من توی خیلی از خانواده‌های ایرانی هم دیدم. مادره نمیتونه قبول کنه که دختر من، پسر من، بیشترم رو پسراشون اینجوریه. الان تشکیل زندگی داده، الان یک خانواده دیگه ای داره. وای تو چرا نمیای هفته 1000 بار به من سر بزنی؟ وای من پیر شدم تو باید بیای من مراقبت کنی. انگار که به جای بچه دار شدن اینوستمنت انجام دادن تا اون بچه 24 مراقب اینا باشه. مثلا بچه به دنیا نیاوردن، پرستار برای روزهای پیری به دنیا آوردن. و وقتی اون بچه این چیزها رو قبول نمیکنه و میگه که مثلا من نمیتونم، من باید برای همسر خودم وقت بذارم، من باید برای بچه‌های خودم وقت بذارم چون اونا الان خانواده اول منن. اون مادر یا پدر حتی رفتارهای سمی‌تر هم نشون میدن، مثلا خودشونو میزنن به مریضی یا لوازم خونه رو خراب نشون میدن که فقط تو دختر یا پسرم میتونین بیاین درستش کنین. و کندرا هم دقیقاً داشت همین کار رو میکرد. کندرا داشت نقش هیرو بازی میکرد برای لورن، یک مادر جنگجو که برای دخترش میجنگه تا حقیقت رو پیدا کنن، تا نذاره دخترش بیشتر از این آزار و اذیت ببینه، در حالی که خودش کسی بود که زندگی دخترش رو تبدیل به جهنم کرده بود. حالا یه سری نظریه هست که خیلی مهمه اینو در نظر داشته باشید. اینا فقط نظریه ان، تئوری ان، فکت نیستن، ما نمیدونیم. ممکنه اصلا الکی باشه، ممکنم هست نه. این نظریه ها دارک ترن. میگن که کندرا صرفاً دنبال جلب توجه نبود، بلکه یک ابسشنی درباره اوون داشت.
حالا چرا این نظریه به وجود اومده؟ به خاطر محتوای بعضی از تکست هایی که برای اوون فرستاده بود. ببینید توی این تکست ها به اوون فقط نمیگفت که دختر من برات کافی نیست. نمیگفت که لورن دوست دختر ناکافیه برای تو. فقط همینا نبود. اگر خاطرتون باشه یه جا به لورن گفته بود که ببین اوون تو رو دوست نداره به خاطر اینکه اون به کسی نیاز داره که سکسی تر باشه. و تو بیانس پیام‌های جنسی واقعا چرک و حال به همزن دیگه‌ای هم فرستاده شده بود برای این زوج. پیام‌های بسیار بسیار خصوصی از رابطه جنسی بین لورن و اوون. و این خیلی عجیبه که یک مادر داره راجع به رابطه جنسی دختر و دوست پسر دخترش اینجوری با مزاحمت صحبت میکنه. بعد خیلی از پیام‌هایی که برای اوون فرستاده بود راجع به همین چیزا بود، راجع به نحوه سکسی که با لورن داشت و حتی راجع به اتفاقهایی که توی سکسشون افتاده بود. خیلی عجیبه. انگار مثلا اگر که لورن اوون رو دعوت میکرده خونه‌شون و حالا یک تایمی رو با هم تو اتاق لورن میگذروندن، کندرا این صحنه ها رو میدیده. چون تو پس از کجا یه سری چیزا رو میدونی؟ باید یواشکی نگاه کرده باشی، استاک کرده باشی رابطه جنسی دو نفر رو که بدونی دیگه. و ببینید وقتی دارم از این پیام ها صحبت میکنم منظورم پیام هاییه که بسیار بی‌پرده و رک و وقیحانه بود. یعنی مثلا کندرا توی یه سری از تکست هایی که برای اوون فرستاده بود رسما راجع به نحوه ارگزم اوون صحبت کرده بود. گفته بود مثلا ببین اینجوری این کارو نکن که به ارگزم برسی، فلان کارو بکن که به ارگزم برسی. یا مثلا چه میدونم فلان جای لورن اسپرمت رو نریز، فلان جاش بریز. نمیتونم خیلی بازش کنم به خاطر قوانین یوتیوب، ولی فکر می‌کنم منظورمو فهمیدید. بعد این حرف‌ها ساجستشن نبود، همراه با کلی تحقیر و تمسخر بود. حتی بعضی‌ها میگن کندرا با اوون خیلی درگیر شده بود از نظر احساسی. ببینید بازم میگم کندرا به هیچ کدوم از این حرف‌ها رسما اعتراف نکرده، ولی خب اینا تیکه های پازلیه که ما وقتی کنار هم بچونیم یه سری جواب به دست میاریم. یعنی چی که میگیم خیلی ابسس شده بود با اوون؟ مثلا جوری که تمام بازی های اوون رو میرفت تماشا میکرد، به بهانه های مختلف براش پیام میفرستاد و خب این واقعا وسواسی به نظر میرسه دیگه. میدونی منظورم چیه؟ تو به عنوان مادر دوست دختر طرف چرا باید بری هر بار بازی‌هاش رو نگاه کنی؟ خود دوست دختر طرف هر بار نمیرفت بازی‌هاش رو نگاه کنه. یا مثلا چه لزومی داره که تو مدام نان استاپ به اوون تکست بزنی؟ هر چیزی یک حدی داره و کندرا اون حد رو از بین برده بود. برای همین بعضیا میگن کندرا انقدر به اوون علاقه پیدا کرده بود که دیگه به دختر خودش رسما حسودی میکرد و حالتی بود که دلش میخواست اوون فقط مال خودش باشه. واسه همین انقدر داشت روی این موضوع کار میکرد که شماها باید از هم جدا شید. یادمونم نره که یک سره به لورن میگفت خودتو از بین ببر، زشتی، شبیه پسرها شدی، بدنت زشته. اگر هدف کندرا فقط این بود که یه مشکلی درست کنه تا دخترش مجبور بشه بیاد پیشش، لازم نبود دیگه این همه به ظاهرش حمله کنه، این همه تخریب شخصیتی براش انجام بده یا حتی بهش بگه که خودت رو بکش و یا توی دارکترین حالتها راجع به جنبه‌های جنسی زندگیش صحبت کنه. برای همین خود من نمیتونم باور کنم که کندرا فقط میخواست مثلا دخترش بهش برگرده دوباره. اون ابسشنی که دارم ازش میبینم خیلی بیشتر از این حرفاست. ولی خب اینا نظر شخصی من و بقیه کاربرها توی اینترنته و چیزایی نیست که رسما توی دادگاه منتشر شده باشه، به جز همون نظریه دادستانی که بهتون گفته بودش که کندرا دلش میخواست دخترش دوباره بهش برگرده. قرار بود اپریل 2023 کندرا محاکمش شروع شه. از همون اول خودش فهمید که هیچ شانسی نداره. برای همین نه سعی کرد بگه من بیگناهم، دادگاه رو کشش بده، نه همچین بازی‌هایی در بیاره که خیلی وقت ما تو کیس‌ها شاهدش هستیم. به جاش یک توافقی میکنه که خب عاقلانه ترین کار بود توی پروندهش. بر اساس اون توافقی هم که میکنه اون احتمال 35 سال یعنی ماکسیمم تا 35 سال حبسی که ممکن بود بگیره خب ابی میره. توافقش هم این بود که قبول بکنه این کارها رو کرده تا حالا حداقل حکم رو بهش بدن و دادگاه ها هم خیلی کش پیدا نکنه و طولانی نشه. توی دادگاه نوبت کندرا میشه که حرف بزنه. میگه که متاسفم، اظهار پشیمونی میکنه. میگه من از درد و آسیبی که به دخترم و دوست پسر دخترم وارد کردم و کلا به جامعه وارد کردم آگاهم، متاسفم بابت این کار. دلم نمیخواد دوباره به کسی چنین آزاری برسونم. کاملا قبول دارم که حتی به خانواده‌ام هم ضرر زدم و دلم میخواد که بتونم از این اتفاق عبور کنم و زندگیم رو به سمت پیشرفت و موفقیت جلو ببرم. کندرا بین 19 ماه تا 5 سال حکم میگیره
یعنی باید حداقل 19 ماه رو توی زندان میگذروند، بعدش واجد شرایط آزادی مشروط میشد. حد اکثرش هم که خب 5 سال بود. یه ویدیویی داشتم میدیدم قاضی بعد از محاکمه یه حرفی میزنه جالب بود. میگه که واقعا این پرونده برای من عجیبه و این پرونده باعث شد من خیلی خوشحال باشم که دوران بازنشستگیم نزدیکه. و توی 8 آگوست 2024 کندرا شامل آزادی مشروط شد و از زندان اومد بیرون. البته تا فوریه سال 2026 باید تحت نظر پلیس باقی بمونه. قطعا باید یه سری جلسات خاص بره برای روان درمانی، به خاطر اینکه یک آدمی با روان نرمال این کار رو نمیکنه. و من یک جا توی یک منبعی خونده بودم، این موضوع مال چند ماه پیش تو ذهنم مونده. خونده بودم که مثل اینکه منع رفت و آمد هم داره، یعنی حق نداره دیگه به دخترش لورن نزدیک شه. ولی واقعیت وقت نکردم راجع به این موضوع دقیق تحقیق کنم و سرچ کنم. نمیدونم این حرف چقدر درسته. به هر حال دیدید که من همیشه همه احتمالاتم بهتون میگم. پرونده امروز قربانی نداشت که از دنیا رفته باشه و ما بخوایم یاد بود براش داشته باشیم، اما واقعا کیس عجیبی بود. به هر حال مرسی تا اینجا همراه من بودید. اگر حوصله گپ ها و گاسیپ های آخر کیس رو ندارید، ازتون ممنونم که تا همینجا من رو تماشا کردید. از حمایتاتون ممنونم. اگر که هنوز این چنل رو سابسکرایب نکردید، میتونید همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، چون من خیلی خوشحال میشم. اگر که فراموش کردید ویدیو رو لایک کنید، لایک شما کمک بزرگی به تولید محتوا، و حتما هم برام کامنت بذارید که نظرتون راجع به این پرونده بدونم. و ترو کرایم بستی های خودم چه قشنگ شد. آره این به بعد ترو کرایم بستی صداتون کنم، چون واقعا هستیم. خیلی خوشم اومد. حالا چه افتخاری دارم به خودم میکنم، مثلا انگار چی گفتم. میدونید امیدوارم لورن و اوون بعد از تمام این اتفاقا به جلسات تراپی مراجعه کرده باشن، با تراپیست جلسه برداشته باشن و در حال بازسازی زندگی نرمالشون باشن. امیدوارم یک مقدار آرامش کوچیکی به زندگیشون برگشته باشه، چون واقعا نزدیک به 2 سال زندگیشون به فنا رفت. و ببینید واقعا این تعداد از پیام تحقیرآمیز و بد و مزخرف 1/10 کافیه تا زندگی آدم‌ها رو نابود کنه. چرا چارلی نمیاد تو اتاق راستی؟ من دقیقه برم بیارمش. چیکار داره میکنه؟ گل گلاب و آوردم. میدونید آقا کجا بود؟ تو آشپزخونه نزدیک آیلند. داشت نگهبانی میداد. یه غذا سفارش دادم، غذا اومده، نگهبانی اونو داشت میداد. خیلی شیکموه. خلاصه داشتم راجع به کیس باهاتون غیبت میکردم. میدونید وقتی که بفهمی پشت تمام این مزاحمت ها مادرت بوده، کسی که بیشترین اعتماد رو بهش داشتی همیشه تو زندگی، حس این که بهت خیانت شده خیلی عمیق تره و واقعا راحت از بین نمیره. یه نکته خیلی مهم دیگه هم که من گذاشتم این آخر بگم برای اون ترو کرایم بسی هایی که تا آخر با من میمونن. ببینید همین نکته رو میشه قبول کرد، هم نمیشه قبول کرد. یعنی اینجوری بودم که هم قابل قبوله، هم نه، میتونه اشتباه باشه. خیلی از منابع و آدم‌ها نظرشون این بود که شان از کارهایی که کندرا میکرد خبر داشت. حالا اینکه اگر واقعا خبر داشت به چه دلیلی صحبت نکرده مشخص نیست. به چه دلیلی جلو همسرش رو نگرفته تا این مزاحمت‌ها استاپ شه برای دخترش. شاید حتی بارها به کندرا گفته، کندرا گوش نداده و خب اونم بیخیال شده، مثلا پیش خودش گفته که رابطه مادر دختری دیگه به من ربطی نداره. اما چرا این نظریه خیلی دور از عقل نیست؟ به خاطر اینکه وقتی شما با یک نفر برای سالیان سال زندگی میکنید و با هم بچه مشترک دارید، اونم نه یه بچه بلکه چند تا بچه، یعنی یک شناخت خیلی زیادی از هم پیدا کردید. مخصوصا این خانواده که همشون همیشه با هم خیلی صمیمی بودن و در ارتباط بودن. باز بعضی از خانواده ها هستن که فقط به اجبار دارن با هم زندگی میکنن، به محض اینکه مثلا بچه‌ها بالای 18 سال میشن از اون خونه میرن، یا اون پدر و مادر اولین فرصتی که پیدا میکنن از هم جدا میشن. موقعی که همشون با هم اصلا حرف نمیزنن، صمیمی نیستن با هم، هر کی سرش تو کار خودشه. موضوع اینه که این خانواده اینجوری نبودن. پس هر چقدر اعضای خانواده با هم صمیمی‌تر باشن، شناختشون هم از همدیگه بیشتر میشه، تایم بیشتری رو هم دارن با هم میگذرونن. مگه میشه شما به عنوان شوهر این خانم در جریان نباشی؟ مگه میشه نفهمی؟ نمیدونم. زنت برای مدت به این طولانی داشته مزاحمت ایجاد میکرده برای دخترت و تو یک بار هم مچش رو نگرفتی؟ به نظر من یه ذره منطقی نیست. یعنی شان انقدر شوت بود
ولی خب هیچ مدرکی هم نداریم که بتونیم 100% بگیم شان این کارو کرده و اتهام رو با مدرک بهش وارد کنیم. حالا برام جالبه، شما هم حتما نظرتون رو بنویسید. پرونده امروز چون خیلی حالت معمایی داشت و تقریبا تا نصف یا حتی نصف بیشتر کیس مشخص نبود که چه کسی داره این مزاحمت ها رو انجام میده، من یک لباس کاراگاهی براتون پوشیدم. الان دیگه فقط یه دونه این ذره بینا کم دارم که دستم بگیرم. و حالا کلا این کتای بلند اینجوری خیلی به من میاد. البته تعریف از خود شکرخوریه، ولی خب خودم دوستش دارم دیگه، احساس میکنم خیلی بهم میاد. حتی بهم نیادم دوستش دارم. گفتم یه استایل دیتکتیوی داشته باشم که میخوام براتون صحبت کنم، معما رو میخوایم باز کنیم که کی داره این همه مدت مزاحم این دختر بیچاره میشه، لباس بخوره به فضا. امیدوارم پرونده امروز رو دوست داشته باشید، دوست داشتید، دوست می داشتید. اوکی اینجوری بگم بهتره. امیدوارم از پرونده امروز لذت برده باشید. اوکی الان خوب شد. من خیلی گشنمم، میخوام برام نهار بخورم، اما حتما برای من کامنت بذارید چون خوندن نظرات شما خیلی برام جالبه. مواظب خودتون باشید. خیلی دوستتون دارم. به زودی تو کیس بعدی میبینمتون.